هفته خبر تو خبر خبر داره براتون از دعوای گورکا که امروز کشیده به هسته مرکزی باند سیدعلی یعنی انتر و لوتی. ای سیدعلی لوتی من انترم، یه پشتک زدن از همه سرم، توی استبل ولایت فقی میزنم عربد گرم عرعرم. از اونجایی که تو این شرایط نرخ ریزش بسیجی ها بالا رفته، رسانه های رژیم با ساختن داستان های 1001 شب میخوان از شعره کردن بسیجی ها جلوگیری کنن. به نسخه جدیدی از جعلیات امر و آسی برای غالب کردن خامنه ای دجال به عنوان یک چهره مقدس و نورانی توجه کنید. جوانمردی از بنی هاشم از خراسان با پرچم‌های سیاه قیام می‌کند که بر دست راستش نشانه‌ای دارد. سید خراسانی اهل خراسان است. سید خراسانی بر دست راستش نشانه یا خللی دارد. سید خراسانی سبیح الوجه بوده و دارای چهره‌ای درخشان و نورانی است. سید خراسانی برای ظهور مقدم سازی می‌کند. سید خراسانی پرچم اسلام را به امام زمان ارواح و نافداه تقدیم می کند. جمعی از محققین اعتقاد دارند که مقام معظم رهبری همان سید خراسانی موعود روایات است. حالا کدوم محققین این کشف رو کردند؟ بزرگانی مانند آیت الله حائری شیرازی، آیت الله علم الهدا، حجج الاسلام صدیقی، ریشهری و حاجتی اعتقاد خود را مبنی بر سید خراسانی بودن امام خامنه‌ای بیان کردند. عجب محققان مستقلی. روباهی را گفتند شاهدت کیست؟ گفت دومم که آن را هم خللی باشد و تخته‌ای کم داشته باشد. حالا که نقش خامنه‌ای توی این داستان کشکی مشخص شد، ببینیم به احمدی نژاد چه نقشی دادند. یکی از شخصیت‌های بسیار مهم مصر ظهور شعیب ابن صالح می باشد. بنابر روایات شعیب 72 ماه قبل از ظهور حرکت خود را آغاز می کند. آیا دکتر احمدی نژاد می تواند همان شعیب ابن صالح سردار بزرگ اسلام در عصر ظهور باشد؟ بنابر روایات شعیب مورد تأیید سید خراسانی بوده و در آستانه ظهور توسط او به فرماندهی نیروهای ایران انتخاب می گردد. روایات شعیب را کم لحیه، خفیف و لحیه، ضعیف و لحیه و کوسج که به عقیده محققین به معنای فردی دارای محاسن کم خوش می باشد توصیف می کند. دیگر از صفات مورد اشاره برای شعیب نحیل یعنی لاغر و ضعیف و جسه است. بله، این از نقشایی بود که قرار بود لوتی و انترش توی این فیلم کمدی درام بازی کنند. اما در دنیای واقعیت انتری نژاد دم در آورد و حسابی زده به تیپ خامنه‌ای. اولش که اومد بدون اجازه عظما با یک لگد مصلحی رو انداخت بیرون. خامنه‌ای هم که از این سغلمه زیرکی احمدی نژاد حسابی داغ کرده بود، اومد توی یه سخنرانی گرفتش زیر زد. نگذارید اختلاف به وجود بیاد، نگذارید چکاف به وجود بیاد. تحلیل ها رو بردن به این سمت که بله در داخل نظام جمهوری اسلامی شکاف ایجاد شده است، حاکمیت دوگانه شده است، رئیس جمهور حرف رهبری رو گوش نکرده است. بنده حقیر هم بنا ندارم طبق اصول بنا ندارم در کارهای دولت و اینها تصمیم های دولت وارد بشم، خب مگر اونجایی که احساس کنم یک مصلحتی دارد تفویض می شود. مثل این که تو همین قضیه اخیر اینجوری بود. ما نمیگذاریم اون، من نخواهم گذاشت تا من زنده هستم، تا من مسئولیت دارم، این حرکت عظیم ملت به سوی آرمانها ذره‌ای منحرف بشه. بله، این هم از پایان لاف ستوری عظما و محمودش تو روزهای پایانی نظام که دیگه حتی سگ هم صاحبش رو نمیشناسه. حالا توی این هیروویر یکی از موزبگیرهای رد چندم ولایت تو عراق اومد که یک دومی برای صاحبش بجنبونه. این یکی برای اینکه از قافله موزبگیران نظام عقب نیفته، هرچی تو دستش بود رو ول کرد و پرید عقب قطار و راهی تهران شد.
على ان وجود هذه المنظمه مخالف للدستور العراقي. این وزیر دادگستری که بیشتر شبیه قاتل‌های تحت تعقیب تو فیلم‌های وسترن میمونه، توی تهران که بود فیگور آدم‌های مهم رو گرفت، ولی وقتی برگشت عراق معلوم شد که هیچ کشک جدیدی نسابیده و بهش گفتن بشین سر جات. یه چیزی توی این مایه ها گرد سراغ یک گوشکوب دیگه که بعد از 30 سال فلسفه جدیدی برای انقلاب اسلامیشون پیدا کرده. یه نگاه دیگه به انقلاب اسلامی میتونه این باشه که انقلاب اسلامی یه انقلاب بود علیه یه سبک زندگی تحمیل شده، یعنی مردم یه جور دیگه میخواستن زندگی کنن، حکومت یه مداخله هایی در شیوه زندگی مردم کرده بود، پاسخ به اون سبک زندگی تحمیل شده بخشی از مفهوم سنگین و جدی انقلاب اسلامی میتونه باشه. بله، حکومتی که بعد از انقلاب اومد دیگه کاری به سبک زندگی مردم نداره، اصل زندگی رو میگیره تا اون وقت آدما بتونن درباره سبک مردنشون فکر کنن. اینم از یک آخوند خوابالو که اومده یکی از مسائل حیاتی آخوندها یعنی چرت زدن رو تشریح کنه. فرمود بینا بگون که از چرت زدن بیرون میاد. چرت زدن، کلمه چرت زدن خواب کمه، رقده خواب کمه، نوم خواب طولانیه، یعنی شما اونقدر خواب نرفتین، توی حالت کم خوابی افتاده. شما بدبختیتون اینه که الان گرفتار یک نوع چرت زدگی شده و هر کس هر وقت این حالت داره نمیتونه متصدی کاری باشه. دیگ به دیگ میگه رود سیاه، چشمای خودش داره قیلی ویلی میره، بعد میگه چرتی ها متصدی کار نشن، حداقل برو اینو به مقام عظمات بگو که الان پای منقل دمره. در آخر توجه شما رو به یک نمایش خیلی مؤثر جلب می‌کنیم که در اون یک بادمجون دور قابچین یکی از مهمترین سکانس‌های زندگی صیاد شیرازی رو بازسازی کرده، اونم وقتی که به خاطر کشتار مردم به درجه سرلشکری رسید و به خونه که برگشت دخترش این سوال مهم رو ازش کرد. دخترشون میگه حاجی آقا شما خوشحالید که درجه سرلشکری گرفتید؟ عجب سوال سختی بابا، طرف این همه سال کش که به همین جا برسه. حالا بشنویم پاسخ سرلشکر ناکام ولایت رو. حاج آقای کم سکوت میکنه، از اون سکوت های پرمعنی علی صیاد شیرازی. نمیدونم در اون لحظه دریشون چی میگذره، نمیدونم چی میگذره، ولی فکر میکنم به قافله فکر میکنه. نه نه، نمیخوام شما رو ببرم از گرگان شروع کنم، نمیخوام از دانشکده افسری شروع کنم، نمیخوام از دوران بالستیک در امریکا در اون ماه رمضان و چه کارهایی که در امریکا انجام داد از اون شروع کنم. نه نه، حتی دوران انقلاب، دوران کردستان، اشنوی بوکان، آزادی سنندج. حاجی داره فکر میکنه. به چی داره فکر میکنه؟ بابا خفمو کردی، فهمیدیم بلدی آبغوره بگیری بابا. فکر میکنه که میگه ببین دخترم، جواب شروع میکنه به دختر جواب دادن،
برای من فرق نمی کنه که درجه صدفانی داشته باشم، سربردی داشته باشم، سرهنگی داشته باشم یا سرلشکری. برو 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 خالی نبن، برو ما تو رو میشناسیم، تو این کاره نیستی، از اهل حرفا نیستی. برو خالی نبن، برو خالی نبن، خالی نبن، برو خالی نبن. این آدم داره صحبت میکنه که همیشه شاگرد اول بوده، اینجا هم جواب شاگرد اولی میده. میگه که مهم اینه که حضرت آقا از من راضی بوده که این درجه رو به من داره. بله، جایزه گوجه گندیده برای این بازیگر. برو بابا جمع کن برو، بیشتر از این تو برنامه ما کوپن نداریم. این هم از تأثیر این نمایشنامه مؤثر روی نسل جدید. بابا صحبت میکنی؟ میشه به هم بگی این چه لباسی تنته؟ خلبانی. برای چی این لباس پوشیدی؟ خلبانم. خلبانی الان؟ بله. بزرگ شدی دوست داری چی کاره بشی؟ لاستیک فروش.